أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای کی مورا از دلنواز پروداکشن بله یوتیوب فالو منه تمام شم دا خوش آمدید و من نشنیم امروز ما موجود هستیم در 18 اجتماعی عروسی که برگزار شده در علمدار رود و قد از ما موجود است علامه هاشمی صاحب. سلام علیکم صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. سر گفته میتونین که امروز چند جوان عروسی شسته؟ 15 جوره یا 14 یا چنده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله از طرف اجتماعی شادیا کمیتی کویچه یہ 18 عروسی است و این دفعه 16 جوڑا که است نظر و الحمدلله دامادا یک کار شدن جوڑی آمدن چون که هنوز پروگرام صحیح شروع نشده چلو نماین و این اجتماعی عروسی انشاءالله انجام نشده. بسیار خوب. سر درباره خوبیای اجتماعی عروسی اگر کم معلومات بدن. کلانترین کار همی است که مسئله ازدواج یک مسئله انسانی است. خداوند مسئله جنسیت را در وجود انسان نشته و این فواید و برکات زیاد دارد. یک از مهمترین فایده شمیه که بقای نسل انسانی در زیر امضی انجام شد. و این مسئله جنسی را دشمنای اسلام و دشمنای انسانیت زیر بسیار خرابیات میخواه خراب کنه، لیکن مطابق دین مقدس اسلام و مکتب اهل بیت بهترین راه حل برای از ازدواج سالم است. الحمدلله مو برای از که دمینه معاشره سادگی باید و خیلی مسئله عروسیات گران نباشد، سنگین نباشه که اگر گران شد و سنگین شد باز ازدواج مشکل میشه و خدای نخواسته گناه ها افزایش پیدا کنه. برای اینکه گناه ها کم شده و اصلاحات در بین مردم از ما باید، وطن ما باید، پاکستان باید، بلوچستان باید، کویچه باید. برای ازو باز ما کوشش مامی است که سادگی را نشان بده. این جوڑا معتبر جوڑا هستند الحمدلله و برای اینکه یک نمونه باشه برای ساده عروسی ها این اجتماعی عروسی انشاءالله برگزار میشه که کلچر سازی شونه، رواج سازی شونه و خوبی ها انشاءالله در بین مردم باید گناه کم شونه، اصلاحات خوب شونه که انشاءالله با صالح المهدی عجل الله تعالی فرج شریف که اونا وقتی تشریف بیارن تمام دنیا امن و امان و گل و گلزار بشنه. برای از اونا زمین سازی شده اجتماعی عروسی. جار باشین. بسیار تشکر.